اگر عاشق این سبک کیف‌ها هستین و دوست دارین که کیف‌های دوشی یاد بگیرین و ببافین، اما نمیدونین که به چه صورتی باید این کار رو انجام بدین، بافت بزنین، به کیفتون ایستایی کافی رو بدین، آستر داخلش کار کنید و در نهایت کل کیف رو به هم مونتاژ کنین، این پست آموزشی برای شماست. توی این پست میخوایم با هم این مدل کیف دوشی خوشگل رو آموزش ببینیم. 0 تا 100 بافت، ایستایی دادن به کیف، آستر کشی و در نهایت مونتاژ کیف رو کامل بهتون آموزش میدم. برای این کیف شما میتونید زنجیر کار کنید یا یه بند خوشگل براش ببافین که در ادامه بهتون یاد میدم. لوازمی که برای بافت این کیف دوشی ما نیاز داریم: نخ رافیا هست با توجه به اندازه مورد نظرتون بین 200 نهایتش 300 گرم نخ ما لازم داریم. احتیاج داریم به قلاب. من با قلاب شماره 3.5 تولیپ بافت میزنم. اگر بخواین این کیف رو میتونید با مکرومه پلی استر 2 یا 3 سوزنه و مکرومه کتان هم بافت بزنید. برای ایستایی دادن به کیف نیاز داریم به شلاقی که شلاقه یک پلاستیک فشرده است، کاملا انعطاف داره و برای ایستایی دادن به کیف استفاده میشه. احتیاج داریم به آستر و برای لبه کار، برای اینکه درب کیف بسته بشه احتیاج داریم به این زه یا قفل. هر کدوم دوست دارید میتونید تهیه کنید. روش وصل کردن هر دو رو کامل بهتون آموزش میدم. برای بند کیف هم احتیاج داریم به مدبر. اگر بخواید زنجیر کار کنید مدبر کوچیک استفاده کنید. بعد از اینکه بافت تکمیل شد زنجیر رو روی این قسمت‌های مدبر وصل می‌کنید و روی کیف میذارین. یا اگر هم بخواید بند بافت استفاده کنید یک مدبری استفاده کنید که از این قسمت جادارتر باشه که بتونید مستقیم روی همین بافت بزنید که کارتون قشنگ و زیباتر بشه. خب بریم که با هم آموزش رو شروع کنیم. برای بافت این کیف ابتدا لازمه که ما اندازه مورد نظرمون رو داشته باشیم. مثلا شما میخواین پهنای کیفتون 21 سانت بشه، میایین به اندازه 20 سانت زنجیره میزنین. حالا با هر نخی که دارین میبافین، مکرومه یا حالا نخ رافیا. پس به اون اندازه مورد نظرتون که مد نظرتون هست 1 سانت کمتر. خب من میخوام کیفم به 21 سانت برسه، پس میام به اندازه 20 سانت زنجیره میزنم. 20 سانت زنجیره با نخ رافیایی که من دارم میبافم و دست بافت من و سایز قلابم که 3.5 هست 30 تا زنجیره میشه. ما توی قلاب بافی هر تعداد زنجیره‌ای که داریم برای بافتای رفت و برگشتی به اضافه 1 زنجیره اضافه تر میکنیم. یعنی در مجموع من 31 زنجیره زدم. حالا شروع میکنم روی زنجیرهایی که زدم رو بافت پایه کوتاه میزنم. ببینید آخرین زنجیره رها میشه، میام از زنجیره قبلش پایه کوتاه میبافم، قلاب رو وارد بافت میکنم و به صورت بافت پایه کوتاه تکمیل میکنم. من تا انتهای رج میبافم و باید 30 تا پایه کوتاه توی این رج داشته باشم. خب به انتهای رج که رسیدم، آخرین پایه رو که بافتم 1 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. حالا از این طرف شروع به بافت میکنم. قلاب رو زیر 2 تا گندمی پایه کوتاه هم میبرم و دوباره بافت پایه کوتاه رو تکرار میکنم. کل بافت بدنه این کیف با بافت پایه کوتاه هست. پس به تعداد زنجیره های شروع کار با توجه به اندازه مورد نظرتون پایه کوتاه میبافین. دقت کنید پایه ها رو بشمارین که توی هر رج کم و زیاد نشه. من توی هر رجم باید 30 تا پایه هم توی رج رفت هم توی رج برگشت داشته باشم. میبافم تا انتها. این رج که تکمیل شد، برای رج بعد دوباره 1 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم، قلاب رو زیر 2 تا گندمی اولین پایه کوتاه میبرم و دوباره بافت پایه کوتاه رو تکرار میکنم. خب این میشه بافت بدنه کیف ما. به صورت رفت و برگشت میبافیم. خب من بافتم رو تکمیل کردم. ببینید این قسمت که 20 سانته، قسمت طول هم بافت من 45 سانت شده. کیفی هم که بافته میشه ببینید به این حالت تا خورده میشه. اینجا میشه درب کیف، قسمت جلو و قسمت پشت کیف. حالا ما باید کنارها رو مشخص کنیم. برای اینکه کیفمون حجم دارتر بشه باید یک تبله یا کناره برای کیفمون ببافیم.
خب ابتدا جاش رو باید مشخص کنید. این رو هم در نظر بگیرید زمانی که ما کیف رو حجم دارتر میکنیم این درب کیف یک مقدار بالاتر میاد، به این حالت قرار میگیره. خب مثل من کیفتون رو به این حالت مشخص کنید، اندازش رو حالا با توجه به تعداد زنجیرهای شروع که زدیم. خب از این قسمت، از اینجا من باید پایه بگیرم و برای کناره کیفم ببافم. از اینجا من قلابم رو وارد بافت میکنم، یه تیکه. خب 1 2 3 4 5 6 تا پایه میبافم، یعنی از خود بافت 6 تا پایه میگیرم به صورت رفت و برگشت به اندازه دو قسمت پشت و جلوی کیفم میبافم. این میشه قسمت تبله یا کناره کیف. نخ رو جلوی قلاب گیر میدم، از داخل بافت ردش میکنم. خب این 1 2 3 4 5 و 6. حالا کار رو میچرخونم، دوباره شروع میکنم روی این 6 تا پایه بافت پایه کوتاه رو تکرار میکنم. احتیاج به زدن زنجیره برای برگشت نیست. 2 3 4 5 این پایه ششم یا همون اولین پایه ما هست. دوباره کار رو میچرخونم. 1 2 3 4 5 و 6. ببینید این قسمت هم مثل قسمت بدنه رفت و برگشت پایه کوتاه هست. حالا این رو من تا این قسمتی که ناگهان زمان که کناره رو به این حالت کنار کیف قرار میدم میبافم تا اینجا، تا اندازه مثلا تقریبا شاید 5 میل کمتر از این قسمت که به این لبه بافت برسه، چون ما قرار دور تا دور بافت پایه کوتاه بزنیم، بعد اون اندازه‌ای که کم بود با اون بافت پایه کوتاه تکمیل میشه. خب اینجا رو من کامل کنم. خب من یک طرف کناره رو بافتم. ببینید این قسمت رو شما اندازه بزنید با متر. این الان 15 سانته. 1 سانت کمتر شما باید کناره رو ببافین. گفتم چون ما دور تا دور پایه کوتاه داریم، بعد اون 1 سانت از اونجا پر میشه. الان این رو من به اندازه 14 سانت بافتم. خب نخم رو قیچی میکنم. حالا میام دقیق از روبروی همین بافت از اینجا باید 6 تا پایه بگیرم و ببافم. ببینید در راستای همین این رج میشه. خب من 3 تا خونه دوتایی میام پایین. 2 4 6 چون هر کدوم از اینا دو رج حساب میشه. 2 4 6 از اینجا. ببینید از این قسمت کار رو میچرخونم. قلاب رو وارد بافت میکنم. حالا نخ رو میارم توی بافت، مثل سمت دیگه که شروع کردم و بافتم این قسمت رو هم میبافم. 6 تا پایه از بافت بدنه کیفم میگیرم. 1 2 3 این نخ اضافه‌ای که توی بافت دارین رو همزمان روی پایه ها نگه داریم و ببافینش. 4 5 و 6. یک بار چک کنید که پایه ها باید دقیق روبروی هم باشن. خب این الان درسته. یه کوچولو اینجا الان بافت من تفاوت داره، یعنی 6 تا رو من الان باید بشکافم. اینو یه خونه بیام جلوتر، یعنی از اینجا باید وصل کنم. حتما شما مثل من چک کنین که پس و پیش نشه، چون زمانی که بعد به هم وصل میکنین کار رو مونتاژ میکنین کیفتون کج در میاد. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره چک میکنم. خب این الان درسته. کار رو میچرخونم از این طرف، دوباره شروع میکنم. 6 تا رو به صورت رفت و برگشت به اندازه 14 سانت مثل طرف دیگه که بافتم این قسمت رو هم میبافم. خب یک طرف کناره رو که بافتیم نخ رو قیچی کنید.
حالا ما یک رج دور تا دور از کل بافت باید ببافیم. ببینید این قسمت که بافت بیشتر هست از این قسمت بالا، از اینجا ببینید مربوط به درب کیف هست. قلاب رو وارد بافت میکنم، نخ رو میارم داخل بافت و شروع به زدن پایه کوتاه میکنم. اینجا یک زنجیره میبافم. خب این پایه ها سر جای خودش هست، نخهای اضافه رو هم بیارین توی بافت و همزمان با پایه ها ببافیم. ببینیم روی پایه نگه داریم و بافت بزنیم. خب من میبافم تا این قسمت گوشه. به این قسمت گوشه که رسیدیم، این پایه رو که بافتیم یک پایه دیگه کنارش میبافیم که بافت زاویه دار بشه از قسمت گوشه های کار. حالا شروع میکنیم از اینجاها پایه میگیریم و میبافیم. دقت کنید این پایه‌ای که از اینجا میگیریم و میبافین خیلی بافت فشرده نباشه، یعنی نزدیک به هم نزنین، چون بافتتون چین میخوره، یا اگر خیلی فاصله بینش بیفته بافتتون جمع میشه. پس در حین بافت حواستون باشه که این قسمت رو درست ببافین. من چند خونه رو که بافتم بهتون نشون بدم، ببینیم به چه صورتی میشه. میبینید اینجا 2 تا پایه زدیم، بافت زاویه دار شده. این قسمت ها هم طوری بافته شده که نه خیلی فشرده است نه خیلی اصلا بازه. خب اینجاها رو من تکمیل میکنم تا برسم به این قسمت برای بافت کناره. خب تا اینجا که بافتین، حالا کار رو میچرخونین. ببینید این 3 قسمت کناره رو باید بافت بزنید، اینجا قسمت بالا و این طرف. آخرین پایه رو که بافتین، اینجا یه خونه جلوتر حتما از اینجا بافت بزنید که بعدن میخواین شلاقی بزنین کار جمع نشه. حالا شروع میکنین از این ردیف میایم به سمت بالا. میبینین بافت تمیز در اومده. خب اینجاها رو میبافم، این قسمت بالا تا اینجا. تا اینجا که بافتیم ما اینجا نخ رو قطع کردیم. این پایه رو ببافیم، به این حالت ببافیم که شکافته نشه. خب یکی رو که بافتین یکی دیگه هم کنارش بزنیم، یه پایه دیگه کنارش بزنیم. این نخی که اضافه دارین رو هم با این پایه ها نگه داریم و ببافینش. اینجا آخرین پایه رو هم که بافتین 2 تا پایه کنار هم بزنیم. این یکی دیگه کنارش، یعنی قسمت هایی که بافت گوشه داره ما 2 تا پایه کنار هم میزنیم. اینجوری کارمون تمیز و قشنگتر در میاد. خب اینجا رو کامل میکنیم تا اینجا. اینجا رو دوباره میبافیم، این یه قسمت رو میبافیم کامل، این یک تیکه کناره، این یک طرف، تا برسیم به سر رج به اینجا. خب بافت که تکمیل شد، آخرین پایه رو که بافتیم میاین به اولین پایه با پایه بست اتصال میدیم. اینجا نخ رو قیچی کنیم. از داخل بافت آزاد کنین، یه خونه بیاین جلوتر از سمت داخل قلاب رو وارد بافت کنید. حالا این نخ رو بکشین به سمت داخل بافت و از این قسمت ها، از لابلای این نخ ها این رو رد کنید تا چند مرتبه. بعد حالا چون نخ رافیاه سرش باز میشه، سر نخ ببینید این رو بچرخونید سر نخ باز میشه. این رو گره بزنین و اضافهش رو کلا قیچی کنین. بافتتون رو حتما اتو بزنین که صاف بشه کاملا. بعد میریم برای مونتاژ کار. البته زمانی که این بدنه رو بافتین تکمیل شد، اگر حس کردین که جمع شده اون موقع اتو رو بزنین. خب کار رو اتو بزنیم تا بریم برای مونتاژ.
قبل از اینکه مونتاژ کار رو انجام بدیم آستر رو برش میزنیم. آستر رو زیر کار قرار میدین، بافت رو روش قرار میدین، حالا با یه صابون یا خودکار معمولی یا خودکار حرارتی کامل الگوی این کیف رو روی آستر در میارید. سعی کنید از آستری استفاده کنید که لبش احتیاج به دوخت نداشته باشه، مگر اینکه خیاط ماهری باشین. حالا از هر پارچه خاصی میتونید استفاده کنید، چون دیگه لبه ها رو میتونین دوخت بزنید. بافت رو روی آستر قرار میدین و با خودکار طرح و الگوی این کیف رو در میاریم. کنارها رو هم به همین صورت. بعد این الگویی که در آوردین رو برش میزنید. این دقیق اندازه کیفتون در میاد. خب من آستر رو برش زدم، میذارین روی کار. اگر دیدین که از کناره ها بلنده، بزرگه، اضافهش رو قیچی میکنین. و نکته‌ای که مد نظرمون هست این هستش که از دو قسمت اینجا و قسمت بالای بافت خیلی نباید چسبیده به لبه بافت باشه. حدود 1 سانت از دو طرف این دو قسمت باید فاصله داشته باشه و همینطور از این قسمت لبه کنار، از این قسمت بالا میبینید یک مقدار خالی هست. دو طرف باید به همین صورت خالی بمونه. خب میریم برای مونتاژ کیفمون. برای ایستایی دادن به کیف ما از شلاقی استفاده میکنیم. شلاقی یک پلاستیک فشرده است که کاملا انعطاف داره و برای ایستایی دادن به کیف استفاده میشه. من شلاقی هم رو برش زدم. ببینید دو قسمت مساوی برای پشت و جلوی کیف، دو قسمت برای کناره، یه قسمت هم برای کفی. این قسمت هایی که برش میزنیم باید هم از قسمت بالا هم از قسمت کناره از بافت کوچیک‌تر در بیاد. یعنی از خود هم از بافت کوچیک‌تر در بیاد، هم از آستر. تو زمانی که ما آستر رو میزنیم باید کامل پر کنه این قسمت ها رو. پس یک مقدار کوچیک‌تر برش میزنیم فقط برای ایستایی دادن به کیف. یه قسمت برای جلوی کیف، یه قسمت برای پشت کیف، دو قسمت هم برای کناره. میبینید کناره ها رو هم من برش زدم کوچیک‌تره، هم از دو قسمت هم از قسمت بالا، کامل پر نکرده. برای قسمت کفی هم به همین صورت. قسمت کفی رو هم شلاقیش رو برش میزنید. حالا چون شلاقی من نصف شده، من از 2 تا تیکه استفاده میکنم، مشکلی نداره. اینا رو به هم میچسبونم، روی بافت میچسبونم و هیچ مشکلی توی بافتم پیش نمیاره. برای چسبوندن میتونید از چسب حرارتی استفاده کنید. چسب حرارتی رو ابتدا به شلاقی باید بزنین، خیلی از لبه نزنین، چون زمانی که به این صورت بعد فشار میدین روی بافت از این قسمت کنارها بیرون نزنه، کارتون تمیز در بیاد. پس یک کمی از سمت داخل تر دور تا دور رو چسب بزنید، بذارین چسب کامل داغ بشه، اینجا رو چسب بزنید، بعد بچسبونیدش روی بافت به این صورت. کل قسمت ها رو سر جای خودش، اینجا کناره کفی، این هم دو قسمت. ببینید برای این دو قسمت که میخوایم وصل کنید، اول کفی رو فیکس کنید، بعد دو قسمت رو وصل کنید. خیلی هم به هم نچسبه، اینجا یک کوچولو بینش فاصله باشه که کیف به این حالت برمیگرده، این انعطاف خودش رو داشته باشه. خب عزیزان ببینید من شلاقی رو روی بافت فیکس کردم. حواستون به این نکته باشه که کیف رو پشت رو قرار ندین. اینجا بیرون کیف ما هست. ببینید بافت پای کوتاه به این حالته، یعنی بیرون کیف ما. به این حالت برجسته تر دیده میشه، یعنی داخل کیف هست، جایی که ما باید شلاقی رو روی کار وصل کنیم. ببینید بافت مدل کیف هم به این صورت میشه، یعنی کاملا ایستایی داره و خوش فرمه. قبل از اینکه ما آستر رو وصل کنیم باید این حالا قفل یا زهی که میخوان لبه کار استفاده کنیم اون رو باید بزنیم، چون این داخل شلاقی قرار میگیره این قسمت، یا این قسمت قفل، این قسمت زیری. خب پس ما باید ابتدا این قسمت رو وصل کنیم، بعد آستر رو کار کنیم. ببینید بافت رو به این حالت مثل من برگردونین، این قسمت در به این صورت یک کوچولو از کنارها خالی میمونه. جاشو که مشخص کردین الان نکنید این لبه بافت قرار میگیره، اینجا قرار میگیره، زه به این صورت کار میشه، لبه کار و این قسمت قفل هم اینجا قرار میگیره. خب من باید جاش رو اینجا رو مشخص کنم. اول قفل رو بهتون یاد بدم چون نمیخوام خودم قفل کار کنم، بعد اون زه رو بهتون آموزش میدم. ببینید این قسمت های قفل باز میشه. خب قفل لبه کار قرار میگیره به این صورت. خب ما جاشو که میخوایم مشخص کنیم نکنید، البته از کنارها حواستون باشه که دقیق تنظیم در بیاد. اینو من به صورت آموزشی دارم بهتون میگم. الان مثلا این طرف اضافه تر نسبت به اینجا، من یه ذره بکشم بیارم این ورتر که درست در بیاد. خب
پس این قسمت رو روی لبه بافت وصل میکنید. بعد این قسمت رو نکنید به این حالت اینجا قرار میدیم. این دو لبه نکنید باید بره سمت داخل. از سمت داخل این قسمت‌های شلاقی نکنید الان اینجا برجسته و پایین‌ترش برجسته است. با یه قیچی یا یه چاقویی یه قسمت رو سوراخ میکنید که این پایه‌ها برگرده به سمت خودتون. بعد پایه‌ها که برگشت بست داره، باید بست‌ها رو وصل کنید، پایه‌ها رو به سمت چپ و راست بچرخونید که حالا من با این بهتون آموزش میدم کامل. این میشه نحوه وصل کردن قفل. اگر هم بخواید زه لبه کار وصل کنید، جای زه رو ابتدا مشخص میکنید، رو بیاریم روی بافت. البته این هم باید چسب بخوره، هم باید پیچاش بسته بشه که کاملا سفت بشه. من به صورت امتحانی میذارم. خب یه کوچولو دیگه باید بدیم برتر. نه بازم باید بیاد. پس این رو چک کنین که جاش مشخص بشه. خب الان درست شده. خب درب کیف رو میچرخونم، برمیگردونم روی بافت. خب قفل من الان باید اینجا وصل بشه، این قسمت. من یه ذره بسته رو به هم نزدیک میکنم پایه ها رو. ببینید از سمت داخل الان این یک تیکه مشخصه، یه ذره الان اینجا برجسته تر شده. خب من میام این یک تیکه رو با قیچی سوراخش میکنم. دوباره این رو قرار میدم. خب یه ذره فشار میدم که دوباره از سمت پایین اینجاش مشخص بشه، یا فشار بدم کلا فکر کنم در میاد پایه‌هاش به سمت بیرون. خب ببینید پس جاش رو مشخص کنیم. بعد حالا پایه ها رو در بیاریم. بعد نحوه وصل کردن بست رو بهتون بگم. خب بعد از اینکه پایه ها رو در آوردیم به سمت داخل کیف، این بست کیف هست. برای قفل هم به همین صورت، حالا بستش بزرگتره. ببینید باید روی بافت قرار بدیم. بعد پایه ها رو به سمت بالا و پایین بچرخونید که این کاملا سفت بشه. طرف دیگه هم به همین صورت. این رو برمیگردونید به این طرف که بست کاملا سفت بشه که قفل از سمت بیرون سفت و محکم بشه. خب ببینید به این صورت میشه، کاملا سفت میشه. این هم به این صورت قرار میگیره و درب کیف بسته میشه. اینم کناره ها. خب قبل از اینکه ما کناره ها رو وصل کنیم باید آستر رو وصل کنیم. برای آستر هم از همین چسب حرارتی استفاده کنید. چسب حرارتی رو به لبه بافت بزنید، خیلی از به لبه نزنید، یک کمی طرفتر تیکه به تیکه بزنید. بعد آستر رو روی بافتتون قرار بدین و همزمان با خود چسب تیکه به تیکه به این صورت بچسبونیدش. و پیشنهاد میدم که از سمت درب شروع کنید. از سمت درب شروع کنید، تیکه به تیکه چسب بزنید. خب میرسیم به وصل کردن کنارها و قسمت پشت و جلوی کیف. من یه طرف رو وصل کردم، با نخ و سوزن کار رو انجام میدیم. ببینید از این قسمت گوشه نختون رو انتهای نخ رو گره بزنید. از سمت داخل از یه رشته نخ رو رد کنید. خب دو طرف بافت رو روبروی هم قرار بدید و به هم وصل کنید. ببینید روش وصل کردم به این صورتی که ما یک پایه از این طرف بگیریم، یه رشته نخ، یه رشته نخ هم دقیق از سمت روبرو، یعنی دو تا رشته نخ باید روی سوزن باشه و به این صورت به هم دیگه وصل کنید. سعی کنید پایه ها روبروی هم باشن که
کیفتون کج در نیاد. ببینید این پایه الان روبروی هم هستن. خب این قسمت ها رو ما به این صورت به هم وصل میکنیم. ببینید این قسمت بالا که وصل کردیم، آخرین خونه رو وصل کردیم، دوبار یک تیکه رو دوبار وصل کنید آخرین خونه رو. بعد حالا از لبه این قسمت کنار بافت، کنار نخ بگیرین، نختون سوزن رو زیر دوتا نخ دوتا گندمی ببرید که از همینجا کار رو برسونیم به این طرف و از این قسمت دوباره وصل کنید. این لازم نیست که نخ قطع بشه. دوباره دو طرف رو روی هم قرار میدید، دو طرف بافت رو. اینجا هم دوبار بافت بزنید که سفت بشه این قسمت های بالا. بعد مابقی کار رو دو طرف رو به هم وصل کنید. خب تا قسمت انتها که وصل کردین، سوزنتون رو از این قسمت ها وارد بافت کنید و به این صورت این نخهایی که اضافه الان روی بافت هست به این صورت پنهان میشه. حالا اضافهش رو کلا قیچی کنیم. این هم از این کیف زیبا. میمونه بندهای کیف که بهتون گفتم یه روش بند بهتون آموزش میدم توی پست بعدی، یه بند خیلی خوشگل آموزش میدم. یا اگر هم بخواید زنجیر استفاده کنید، گفتم یک مدبر کوچیک‌تر لازمه. حالا زنجیر با هر سایزی که مورد نظرتون هست، هر مدلی زنجیر رو تهیه کنید. این قسمت انتهای زنجیر رو باز کنید با هم برو دست داخل این قسمت مدبر قرار بدید و دوباره سفتش کنید. بعد به این لبه بافت این رو وصل کنید، مدبر رو به این حالت ببرید قسمت لبه بافت. خیلی لبه نباشه چون رافیای پاره میشه. یک کمی بیاریم پایین‌تر و زنجیر رو به دو طرف کار وصل کنید. خب این هم از آموزش این کیف قشنگمون. یک آموزش جدیدی بود با کلی تکنیک و خلاصه نکته‌های بافت. امیدوارم که ببافیم و لذت ببرید. منتظر نمونه بافتای قشنگتون هستم.